پسر از بچگی عاشق کندن معدن بود، ولی پدر بزرگش جلوی اونو گرفته بود. با این حال علاقه استیو هیچ وقت از بین نرفت. حتی وقتی 20 ساله شد هنوز روز و شب خواب معدنکاری میدید. یه روز جرأت به خودش داد و پیش پدر بزرگ پیرش رفت. از پیری پدر بزرگش سوء استفاده کرد و اونو فریب داد. بعد رفت توی غار حفاری کنه. استیو خیلی خوشحال بود. وقتی دستش رو بین سنگا گذاشت، یک کریستال آبی درخشان پیدا کرد. استیو هیچی درباره این کریستال نمیدونست. واسه همین توی جعبه گذاشتش. یهو نور روشنی ظاهر شد و در مرموزی باز شد. استیو سری وارد در شد و خودش رو توی دنیای شبیه بازی ویدیویی دید. توی اون دنیا استیو میتونست با دستاش هر چیزی بسازه. خونه ها فقط با اشاره انگشتش ساخته میشدن. برای اینکه احساس تنهایی نکنه، یه گرگ رو دوست خودش کرد. هر وقت استیو حوصله‌اش سر میرفت با گرگ بازی میکرد و بقیه وقتش رو صرف ساختن قلعه های بزرگ میکرد. یه روز گرگ اتفاقی وارد یه در جادویی شد. استیو خیلی کنجکاو شد، دنبال اون گرگ رفت و نمیدونست که وارد دنیای خوک ها میشه. پادشاه اون دنیا کریستال رو توی دست استیو دید و فکر کرد میتونن ازش برای حمله به زمین استفاده کنن. پادشاه استیو رو زندونی کرد، ولی گرگ استیو آروم کلید زندون رو دزدید و به هر دوتاشون کمک کرد فرار کنن. استیو میخواست زمین رو نجات بده. واسه همین کریستال رو به گرگ داد و گفت برگرد زمین. گرگ از استادش اطاعت کرد و برگشت زمین و کریستال رو قایم کرد. به محض اینکه کریستال قایم شد، همه درهای جادویی برای همیشه بسته شدن. صدها سال بعد پسری به اسم روی اون کریستال درخشان رو پیدا کرد. به محض اینکه توی جعبه گذاشتش، کریستال شروع کرد اونو به سمت خودش بکشه و راهنماییش کرد به سمت یه غار. توی غار روی دید که یه در آبی باز شده و کریستال داره اونو به اون سمت میکشه.